Hello everyone! Welcome back to another session of English with Bumbo Languages. Today we're gonna learn lesson 9 from the book 504 Absolutely Essential Words in English. سلام به همگی. امیدوارم حالتون خوب باشه و به جلسه دیگه از درس زبان انگلیسی با بامبو لنگویج خوش اومدید. امروز با هم می‌خوایم درس 9 از کتاب 504 واژه کاملا ضروری در انگلیسی رو بخونیم و یاد بگیریم. اگر تمرین‌های جلسه قبل رو حل کردید، پاسخ اونها رو در ابتدای این درس ببینید و بعد با هم درس رو شروع می‌کنیم. با من همراه باشید. اما یادتون نره اگر هنوز سابسکرایب نکردید، حتما دکمه سابسکرایب رو بزنید و زنگوله رو هم بزنید تا از آخرین ویدیوها قبل از همه باخبر شید. So, let's get started. اولین کلمه امروز vicinity. خب همونطور که میبینید استرس روی صدای س یا حرف سی هست. vicinity. It means region near a place or neighborhood. vicinity به معنی منطقه‌ای که نزدیک یک جایی هست یا همسایگی، مجاورت، حوالی، نزدیکی، همه این معنی‌ها رو میتونیم براش بگیم. The first example. Living in the vicinity of New York, Jeremy was near many museums. جرمی چون نزدیک نیویورک زندگی میکرد یا به دلیل زندگی در نزدیکی نیویورک یا در حوالی نیویورک به موزه های زیادی نزدیک بود. پس اینجوری بگیم بهتره. چون جرمی در حوالی نیویورک زندگی میکرد به موزه های زیادی نزدیک بود. چون توی جمله قسمت دوم جمله در واقع نزدیک رو داریم، پس اون یکی رو حوالی معنی کنیم که تکراری نباشه. The second example. The torrent of rain fell only in our vicinity. یعنی سیل باران یا میتونیم هم بگیم باران سیلاسا فقط در حوالی ما نزدیکی منطقه ما بارید. پس باران سیلاسا یا سیل باران فقط در حوالی ما، در نزدیکی ما، در مجاورت ما بارید. The third example. We approached the Baltimore vicinity by car. ما به حوالی بالتیمور با ماشین نزدیک شدیم. The second word. Century. خب میبینید که T-U-R بازم صدای چه میده. Century و استرس روی سیلاب اول هست. Century. It means 100 years. Century به معنی صده، هر 100 سال یا همون قرن هست. George Washington lived in the 18th century. جورج واشنگتن در قرن 18 زندگی میکرد. The next example. The United States is more than 2 centuries old. خب ایالات متحده، همون کشور آمریکا منظورمونه نه قاره، ایالات متحده بیش از 2 قرن قدمت داره. یعنی بیش از 2 قرن عمر داره. 2 قرن تازه. یک کمی بیش از 2 قرنه که ایجاد شده. The third example. Many prominent men have been born in this century. یعنی مردان برجسته زیادی یا مردان مشهور یا مهم زیادی در این قرن زاده شده اند، به دنیا آمدن، متولد شده اند. The third word is rage. It means violent anger. Something that arouses intense but brief enthusiasm. خب enthusiasm یعنی شور و اشتیاق. Intense یعنی شدید. Brief یعنی کوتاه خلاصه. خب حالا معنی اول. Violent anger یعنی خشم خشونت آمیز، خشم، غضب، خشم قهرآمیز. معنی دومش یعنی اون چیزی، اون حسی که از شور و اشتیاق یهویی ایجاد میشه ولی خیلی کوتاهه. در واقع اون میل و اشتیاق یا شاید بگیم هوس آنی یا یک احساس آنی هست که به شدت ایجاد میشه ولی خیلی کوتاه و از بین میره. خب مثال ها رو حالا با هم ببینیم. Joan's bad manners sent her mother into a rage. بدرفتاری جوان یا رفتار بد جوان مادرش رو خشمگین کرد. Sent her mother into a rage. مادرش رو به خشم که نمیفرسته
مفهوم این جمله یا این بخش از جمله یعنی مادرش رو خشمگین کرد. The next example. In a fit of rage, Francine broke the valuable glass. In a fit of rage یعنی در یک جنون آنی. این همون حس خشم آنیه که یهویی دست میده، آدم یک کاری میکنه بعد پشیمون میشه. In a fit of rage در یک جنون آنی فرانسین لیوان گرانبها لیوان قیمتی رو شکست. And the next example, the mayor felt a sense of rage about the exaggerations in the press. خب press یعنی مطبوعات. مطبوعات هم که میدونید دیگه همیشه غلو میکنن، اغراق میکنن. یعنی شهردار به خاطر اغراق یا زیادگویی مطبوعات خشمگین شد. از زیادگویی مطبوعات خشمگین شد. خب تختر پاک میکنم و خیلی زود با 3 کلمه دیگه میام خدمتتون. کلمه بعدی document. خب میبینید که استرس روی قسمت اول هست، روی سیلاب اول هست و او اینجا صدای آی نسبتاً کشیده داریم. Document. It means something handwritten or printed that gives information or proof of some facts. خب document به معنی سند و مدرک هست. طبق معنی که اینجا شده یعنی یه چیزی که نوشته شده handwritten دست خطیه یا printed یا چاپیه که اطلاعات یا پروف میشه گواهی یه چیزی رو میده، حالا مثل سند خونه، سند تاریخی و هر سند یا مدرک دیگه. Example A. Newly discovered documents showed that the prisoner was obviously innocent. خب newly یعنی به تازگی، منظور اخیر هست یا تازه هست. اسناد کشف شده اخیر یا اسنادی که به تازگی کشف شده نشان داد که زندانی کاملا بیگناهه. innocent یعنی بیگناه. obviously میشد خود obvious به معنی واضح و بدیهی و آشکار بود. obviously قیدش هست یعنی به طور آشکار، به طور بدیهی که ما میتونیم اینجا بگیم کاملا دیگه. وقتی یه چیزی آشکارا به ما ثابت میشه یعنی بدیهیه یا میتونیم بگیم کاملا بیگناه. Next example. The documents of ancient Rome have survived many centuries. Ancient این کلمه رو دقت کنید. این سی اینجا با صدای ش خونده میشه. Ancient. اسناد روم باستان قرنهای بسیاری بر جا مانده‌اند، صحیح و سالم مونده‌اند. C. We were reluctant to destroy the important documents. خب reluctant به معنی عدم تمایل از روی بیمیلی بود دیگه. میتونیم بگیم که ما تمایلی به از بین بردن اسناد و مدارک مهم نداشتیم. destroy به معنی از بین بردن و ویران کردن و تخریب کردن هم هست. Next word is conclude. The stress is on second C, second syllable, conclude, and oo here is long oo. It means end, finish, decide. Conclude به معنی پایان دادن، به اتمام رساندن، ختم کردن. معنی decide هم براش اومده تصمیم گرفتن. در واقع معنی نتیجه گیری کردن هم میده. اسم این کلمه conclusion هست. معمولا در پایان essay writing composition ها ما یک conclusion باید بنویسیم، یک نتیجه گیری باید بنویسیم. از همین کلمه میاد conclusion. The first example. Most people are happy when they conclude their work for the day. یعنی بیشتر مردم خوشحال میشن، خوشحال هستن وقتی که کار روزانه‌شون رو به پایان میرسونن. میتونیم بگیم به سرانجام میرسونن، به نتیجه میرسونن، ولی خب اینجا پایان دادن معنی میده. Next example. The gloomy day concluded with a thunderstorm. Gloomy یک معنی غم انگیز و ناراحت داشت، معنی دیگهش روز دلگیر میتونیم اینجا برای روز دلگیر معنیش کنیم. The gloomy day روز دلگیر با طوفان همراه با رعد و برق به پایان رسید. thunderstorm storm خودش به تنهایی یعنی طوفان. thunder and lightning میشه رعد و برق. thunderstorm طوفانی هست که با رعد و برق همراهه. پس روز دلگیر با طوفان همراه با رعد و برق به پایان رسید.
Example C. Work on the building could not be concluded until the contract was signed. یعنی کار ساختمان یا کار روی ساختمون نمیتونست به پایان برسه تا زمانی که قرارداد امضا بشه. contract یعنی قرارداد، sign هم یعنی امضا شدن دیگه، تا وقتی که قرارداد امضا بشه. Number 6. Undeniable. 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 The stress is on second N. Undeniable. خب not to be denied. خود کلمه deny یا فعل deny به معنی انکار کردن هست. Not to be denied یعنی یه چیزی که انکار نمیشه انکارش کرد. Cannot be questions. چیزی که در موردش سوالی نمیتونیم بپرسیم، نمیتونیم ازش ایرادی بگیریم. پس undeniable به معنی غیر قابل انکار یا انکار ناپذیر هست. The jury concluded that the teenagers were undeniably guilty. jury ممکنه شنیده باشید هیئت جوری همون هیئت منصفه است. هیئت منصفه به این نتیجه رسید. اینجا conclude رو داریم، کلمه قبلی بود، اینجا نتیجه گیری میگن. میتونیم نتیجه گیری کردن یا به نتیجه رسیدن معنیش کنیم. هیئت منصفه به این نتیجه رسید که نوجوانان، تینیجرها به طور حتم یا قطعاً محکوم بودن یا مجرم بودن یا خطاکار بودن. guilty به معنی مجرم یا متهم، کسی که اون کار خطا رو انجام داده هست. Example B. It is undeniable that most professionals can beat any amateur. یعنی این موضوع غیر قابل انکاره، این انکار ناپذیره که بیشتر حرفه‌ای‌ها میتونن هر آماتوری رو شکست بدن. یه چیز کاملا بدیهیه. میتونیم اینجا بگیم بدیهیه، چیزی که غیر قابل انکار باشه یعنی بدیهی و واضح و آشکار دیگه. Example C. That Leon. اینو نخونید that Leon، اون لئون نیستا. That یعنی the fact that Leon resented Rita's good marks in school was undeniable. یعنی این مسئله که لئون از نمرات خوب ریتا در مدرسه بیزار بود، نفرت داشت، غیر قابل انکار بود. برای همه این واضح و آشکار و کاملا قابل دیدن بود. خب تخته رو پاک میکنم و 3 کلمه دیگه مینویسم و سریع کلمه بعدی resist. همونطور که میبینید زی رو محکمتر میگم، صدای ز رو محکمتر میگم. So the stress is on Z, on S actually, but Z sound. Resist. It means act against or strive against or oppose. Resist یعنی مقاومت کردن، در مقابل چیزی یا کسی قرار گرفتن، مانع شدن، ولی بیشتر به معنی مقاومت کردن به کار میره. مثال اول: Toadie could not resist eating the chocolate sundae. خب همین کلمه آخر رو دقت کنید. مثل ساندی یک شنبه خونده میشه ساندی. ساندی به بستنی گفته میشه که همراه با خامه و میوه است، بستنی خامه‌ای و میوه‌ای. خب میگه که توتی نتونست در مقابل خوردن بستنی میوه‌ای شکلاتی یا خامه‌ای و میوه‌ای و شکلاتی مقاومت کنه. Next example. Tight security measures resisted Jimmy's entrance into the bank. خب measures که قبلا براتون گفتم به معنی اقدامات میتونیم معنیش کنیم. tight به معنی محکم هست. اینجا منظورمون شدیده. tight security measures یعنی اقدامات امنیتی شدید مانع ورود جیمی به بانک شد. entrance میشه ورود. resisted Jimmy's entrance یعنی مانع ورود جیمی شد. اینجا دیگه نمیگیم در مقابل ورود جیمی مقاومت کرد، میگیم مانع ورودش شد. Example C. Harold resisted the opportunity to poke fun at the weird man. خب ما اینجا یه اصطلاح داریم to poke fun at someone. To poke fun at someone یعنی مسخره کردن کسی، به کسی خندیدن، ولی خندیدن از روی
خوبی و بامزگی نیست، از نوع بدشه، در واقع مسخره کردن و یه جورای تحقیر کردن شاید باشه. خب میگیم که هارولد در مقابل فرصت خندیدن به اون مرد عجیب مقاومت کرد، یعنی به اون طرف نخندید. ولی دقت کنید که این تو poke fun at someone با اون معنی به کار میره. The next word is lack. Lack can be either noun or verb, but here in this context that we are talking about, it is a verb. Lack means being entirely without something or have not enough. خب همونطور که گفتم lack میتونه اسم باشه، میتونه فعل باشه که در این بخش تو این مثال ها همه به عنوان فعل به کار رفته، ولی ممکنه بشنوید the lack of something. معنیش یعنی فاقد چیزی بودن. Being entirely without something، کاملا بدون چیزی بودن یعنی چیزی رو نداشتن یا فاقدش بودن، یا have not enough یا چیزی رو کم داشتن، کسر داشتن، کمبود داشتن. خب مثال ها رو ببینیم. Your daily diet should not lack fruits and vegetables. خب میبینید بعد از should قطعا ما یه فعل میخوایم، یه verb میخوایم، پس حتما این verb هست. دایت یعنی رژیم غذایی، حالا همون رژیم بگیم دیگه. رژیم روزانه شما یا رژیم غذایی روزانه شما نباید فاقد میوه ها و سبزیجات باشد، نباید بدون میوه‌جات و سبزیجات باشد. Example B. His problem was that he lacked a variety of talents. Talent به معنی استعداد هست و میدونید که استعداد ذاتیه، برخلاف اسکیل میشه مهارت رو ما کسب میکنیم. مثلا شما الان دارید مهارت زبان انگلیسی رو کسب میکنید، ولی تالنت یه چیزی هست که در درون ما نهفته است، ذاتی هست. خب میگه که مشکل او این بود که فاقد انواع گوناگونی از استعدادها بود یا استعدادهای متنوع و مختلفی نداشت. مشکل او این بود که استعدادهای گوناگونی نداشت. Example C. As an amateur dancer, Vincent knew that he lacked the professional touch. خب اینجا وینسنت فاعل ماه دیگه، پس میگیم وینسنت به عنوان یک رقصنده غیر حرفه‌ای یا رقصنده آماتور میدونست که فاقد استعداد حرفه‌ای هست. این professional touch همون فوتکوزه‌گری خودمونه، ولی منظورمون اون استعداد ذاتی یا حرفه‌ای هست. The next word is ignore. The stress is on N. It means pay no attention to or disregard. Ignore به معنی نادیده گرفتن، کم توجهی کردن، بی‌اعتنایی کردن هست. دیدین مثلا براتون friend request میفرستن، ایگنور میکنید، ندیده میگیرید یا اصلا بهش اهمیتی نمیدید، اونجا میشه ignore. خب مثال اول. Little Alice realized that if she didn't behave, her parents would ignore her. یعنی آلیس کوچولو فهمید. realize معنی تشخیص دادنه، ولی اینجا میتونیم بگیم فهمید. آلیس کوچولو فهمید که اگر درست رفتار نکنه، behave رفتار کردن هست، ولی if she didn't behave یعنی درست رفتار نکنه یا مؤدب نباشه، والدینش به او بی‌توجهی خواهند کرد. مثال بعدی. The student could not answer the question because he ignored the obvious facts. یعنی دانش آموز نتونست به سوال پاسخ بده برای اینکه فکت رو معنی‌های مختلف براش داریم. یکی از معنی‌هایی که اینجا باید استفاده کنیم به معنی نکته است، نکات. به نکات واضح توجهی نکرد. دانش آموز نتونست به سوال جواب بده برای اینکه به نکات واضح توجهی نکرد. And the last example. Older brothers and sisters often feel ignored when their parents only spend time with a new baby. So, older brothers and sisters often feel ignored when their parents only spend time with a new baby. یعنی برادر خواهرای بزرگتر اغلب احساس کم توجهی میکنن وقتی که والدینشون فقط با کودک تازه به دنیا اومده وقت صرف میکنن. اونا حس میکنن که ندیده گرفته شدن. خب تختر پاک کنم و با 3 کلمه آخر خیلی زود بریم.
The next word is challenge. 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 The stress is on the first syllable. And it means call to a fight. ممکنه در فارسی هم شنیده باشیم بعضی میگن چالش داشت، خیلی کار پر چالنجی بود مثلا. همون چالش اگر به فارسی شنیده باشید چالش رو چالش معنی کردن. معنی دیگهش به مبارزه طلبیدن هست. Call to a fight. Aaron Burr challenged Alexander Hamilton to a duel. خب توی فیلم‌های قدیمی دیدید دوئل می‌کردن. دوئل همون دوئله که در واقع نبرد تن به تن هست، یعنی یک به یک مقابل هم می‌ایستادن و شلیک می‌کردن. خب میگه آرن بور الکساندر همیلتون رو به نبرد تن به تن به مبارزه طلبید یا برای دوئل به مبارزه طلبید. Next example. No one bothered to challenge the prominent lawyer. هیچ کس به خودش زحمت نداد. bother یعنی اذیت کردن، زحمت دادن، به درد سر انداختن. اینجا میگه هیچ کس به خودش زحمت نداد که اون وکیل برجسته رو، وکیل معروف رو به چالش بکشه یا زیر سوال ببره. هر دوتا رو میتونیم اینجا معنی کنیم. Next one. Trying to become a doctor was quite a challenge. Dick discovered. یعنی دیک فهمید، دیک کشف کرد که تلاش برای دکتر شدن یک چالش کامل هست، یک مبارزه کامل هست، یعنی باید خیلی زحمت بکشه. Next word is miniature. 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 خب miniature باز T-U-R-E مثل picture, nature, miniature. خب یه معنیش همون مینیاتور، نقاشی مینیاتور هست، ولی شنیدین مثلا میگن مجسمه های مینیاتوری، یعنی ریز کوچیک. Represented on a small scale. همون معنی ریز میده، یعنی چیزی که در مقیاس کوچیک، در اندازه کوچیک به نمایش گذاشته شده یا ساخته شده. The young boy wanted a miniature sports car for his birthday. یعنی اون پسر بچه، young boy پسر جوان میشه، منظور جو پسر بچه است. اون پسر بچه برای تولدش یک ماشین مسابقه‌ای کوچیک میخواست. Example B. Instead of buying a massive dog, Teddy got a miniature poodle. یعنی تدی به جای خریدن یه سگ بزرگ، یه سگ گنده، یک پودل کوچولو گرفت یا خرید. Next example. We were seeking a miniature model of the bulky chess set. seek یعنی جستجو کردن، در جستجوی چیزی بودن. یعنی ما به دنبال یک نمونه کوچیک از اون مهره‌های شطرنج بزرگ بودیم. And the last word. Source. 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 The stress, of course, it has one syllable, so the stress is on the first letter. Place from which something comes or is obtained. Source به معنی منبع یا منشأ هست. جایی که چیزی از اون میاد یا چیزی از اون به دست میاد. منبع، منشأ. First example is, the college student knew that he needed more than a basic textbook as a source for his report. یعنی college student، دانش آموز کالج هم دانشجوه دیگه. یعنی اون دانشجو میدونست که به بیش از یک کتاب درسی پایه به عنوان منبع گزارشش نیاز داره. خب تکست بوک یعنی کتاب درسی، کتابایی که تو دانشگاه و مدارس تدریس میشه. بیسیک هم که یعنی پایه. source for his report منبع گزارشش. Example B. The source of body's trouble was boredom. Boredom. منبع یا منشأ مشکل بادی خستگی بود. کلمه boredom خستگی نون هست. پسوند دم رو اگر به بعضی از کلمات اضافه کنیم به ما اسم میده، مثل freedom مثلا. boredom هم کلمه bored و boring از این bore میاد و boredom رو خستگی معنی کردیم. And the last example. Professor Smith's speech was a valid source of information on chemistry. یعنی سخنرانی پروفسور اسمیت منبع موثق یا منبع معتبر اطلاعات در مورد شیمی بود. این هم از کلمات و مثالهای این درس.
خب مطابق معمول بخش words in use رو داریم با کلماتی که در این درس یاد گرفتیم. عنوان این بخش هست More about the guitar. The guitar is one of the oldest instruments known to man. It probably originated in the vicinity of China. There were guitars in ancient Egypt and Greece as well. But the written history of the guitar starts in Spain in the 13th century. By 1500, the guitar was popular in Italy, France, and Spain. A French document of that time concludes that many people were playing the guitar. Stradivarius, the undeniable king of violin makers, could not resist creating a variety of guitars. Also, there was no lack of music written for the instrument. Haydn, Schubert, and others wrote guitar music. When the great Beethoven was asked to compose music for the guitar, he went into a rage and refused. But eventually, even Beethoven could not ignore the challenge. Legend tells us he finally called the guitar a miniature orchestra. Indeed, the guitar does sound like a little orchestra. Perhaps that is why in rural areas around the world, the guitar has been a source of music for millions to enjoy. دوستان عزیز، در قسمت آخر مطابق معمول جملات رو با استفاده از 12 کلمه‌ای که در این درس یاد گرفتید کامل کنید. خب به پایان درس 9 از مجموع درس‌های 504 واژه رسیدیم. امیدوارم که با دقت درس رو یاد گرفته باشید. حتما تمرین‌ها رو حل کنید و مرور کلمات فراموش نشه. Till next session, take good care of you and goodbye.